یکی از اون سوالات رایجی که دوستان میپرسن، میگن آقا ما تصمیم تایمو بر اساس سال تعویض کنیم یا نه بر اساس کیلومتر؟ شما چی فکر میکنید؟ ببینید، تصمیم تایم یکی از اون قطعاتی که از لحاظ ظاهری خیلی ساده به نظر میرسه، ولی برعکس یکی از اون قطعاتیه که به شدت مهمه و اگه تصمیم تایم ماشینتون پاره بشه باعث کج شدن سوراخ‌ها، آسیب به سرسیلند و سیلند حتی، که اونم بستگی داره موتور خودروتون از نوع تداخلی باشه یا غیر تداخلی. اگه تداخلی باشه که بیشتر خودروها از این نوعن، باعث خرابی و آسیب توی خودروتون میشه که شما باید بابت تعمیر این آسیب ها هزینه خیلی زیادی رو پرداخت کنید. ولی خب مسئله اینه که این زمان تعویض دقیقاً کیه؟ ببینید توی دفترچه راهنمای همه خودروها این زمان ذکر کرده، فرضاً نوشته که شما باید تصمیم تایم خودروتون رو توی 60,000 کیلومتر تعویض کنید، که این زمان متفاوته توی خودروها، بین حالا 60 تا 120,000 کیلومتره. ولی یه نکته که هست اینه که عمر تصمیم تایم یا تاریخ انقضای اونا بین 3 تا 5 ساله، بسته به نوع تصمیم. خب حالا من فرضاً یه خودروی دارم که خیلی کم ازش استفاده میکنم، که توی دفترچه راهنما گفته آقا شما باید توی 60,000 کیلومتر این تصمیم رو تعویض کنید، ولی من هنوز توی 5 سال 40,000 تا رفتم و 20 تاش هنوز مونده. حالا تکلیف چیه؟ همونطور که گفتم عمر تصمیم ها حداکثر 5 ساله، که بعد اون ممکنه چون حالا در اثر عوامل مختلف ممکنه این تصمیم خاصیت خودش رو از دست بده. حالا هر چقدرم از اون میزان کیلومتر باقی مونده باشه، من باید توی این 5 سال این تصمیم رو تعویض کنم، که نگم که نه هنوز من 20,000 تا دیگه از عمر تصمیمم مونده، باید 2 سال دیگه بمونم که این 60,000 تا پر بشه. نه، اینطوری نیست. شما باید حداکثر توی 5 سال این تصمیم رو تعویض کنید، هر چقدرم ازش کم استفاده کرده باشید. این زمان توی خودروهای هم که چند سال توی پارکینگ خوابیدن و کار نمی‌کنن سید میکنه. حتی اگه شما بعد تعویض تصمیم 20,000 تا باش رفته باشید، بعد اینکه شما ماشین رو از پارکینگ در آوردید و میخواید سوار بشید، باید دوباره این تصمیم رو تعویض کنید، چون توی خودروهایی که توی پارکینگ میخوابن تصمیم زودتر از اون موعد مقرر در واقع خاصیت خودش رو از دست میده و هر لحظه ممکنه این تصمیم پاره بشه. ولی حالا یه سری از افراد هم هستن که فرضاً 60,000 کیلومتر رو توی 1 یا 2 سال پر میکنن دیگه. توی این مورد ما نمیتونیم بگیم که نه من هنوز 1 سال تصمیم رو تعویض کردم، هنوز 4 سال دیگه مونده که این تصمیم خراب شه. نه، هر کدوم از این موارد که کیلومتر یا سال زودتر برسه، که توی دفترچه گفتم نوشته این زمانو، شما باید این تصمیم رو تعویض کنید. بعضی وقتا میشه که در اثر یه سری عادتهای بد رانندگی یا عوامل مختلف دیگه عمر این تصمیم تایم کم میشه و زود باید شما این تصمیم رو تعویض کنید، که حتی مجبورید زیر 30,000 کیلومتر هم این تصمیم رو تعویض کنید. که اینم یه سری علایمی داره که من قبلا توضیح دادم توی یه ویدیو دیگه، لینکش رو این بالا میذارم. توصیه میکنم حتما اون ویدیو رو ببینید، چون من اونجا تمام مسائل مربوط به تصمیم تایما رو توضیح دادم. اگه نظری در رابطه با تصمیم تایما دارید، خوشحال میشم توی بخش کامنت ها برام بنویسید، منم سعی میکنم به تمام سوالات پاسخ بدم. منتظر ویدیوهای بعد از کانال من باشید. فعلا تا بعد.